یالا سلام آقای خوبی؟ سلامت بده سلام آقای سلامتی خانم زارا هیچ خبری نیست نه خانم زارا بعد دیروز شما باید بهتره که خوب بودی؟ بهتره دستشون رسمونه بوده یه خود هم حالی درشون نامسرش خیلی بهتره به در نوعی که هست دیروز هم خواستم برنده و دایبه هم نگفتم تمامش رو ببست باشه ولی اینم باید مثلا سخوات یک کاری کنی وقتی هیچ کش دفعه نبیره نرسیم دنبال بودم من گفتم خب رفتم قاش بر آورشی خیلی دنبالش امروز هم بره داخل شهر دنبالش الان اومده آقا رشید هم دیروز داره آمده رو هیچ خبری بشه همون چونم را خبری در را داریانه من فقط در ظالم اذیت کنه کشت نیاری تو دیروز هم که رفتی دو صبرتون داخل مغازه یه خود وسیله بردم کرد یه خودش همونجا ناله بگم اگر چیزی گستنت هستی تا درست کنم بیام خرمتی هست نه خانم زارا دست نه به کار دستی درست نچری نه؟ کار دستی نه درست نچردم ده مهمه اندشتم ده خیلی درست که بود سرجم رو بی فعلا میتونم آقای بود تا بعدا میشه خیلی هم نجام دایستم بیزمه یا گوشته نیم بخش من هر دمان رو تیگم بشه خیلی نه خواهش که نیسته تا ایرانی بیزمهش دست دن خواهش دستگاه مشترک مورد نظر خاموش می باشد موبایل set is off بودن خاموشه؟ خیلی خاموش خیلی نجام شد خیلی خوب بود اما برام خود بودید اجازه دقیقا یا شماره یک آشنای دیشا نهادش هم داشته بریم درست مثلا بذاریم باشون شاید هم بهتر بشه شاید هم اون دزلیان بود ولی دیروز هم با زنگ زه بشون هم که هدایت خبری بشون روی مثلا هیچ خبری روی با اون دارم درست تنم با امید داشته بود چون را برجد شاید هم همه اینو تقصیر منه چی مبارو به ازدواج شدم نه این طرفیه چون وقتی پیش خانوادش بیریز داشت هم تربیت به خاطر مو خانوادش شد با خاطر نیست خانم زارا چقدر بیرون داد یا بله خانم زارا آقای پراتوتان چی هم تازه رزنی سفره مردمی باشه یالا یالا سلام سلام خانم خوبی؟ خوبه؟ بفرمایید سلام سلام خانم بفرمایید
خانم شما خوبی آتزال؟ یکیشی رو داری؟ بله گوشی روزای چی پیدا شدیم داخل خیابون درست یکیشی خشه با لباسی که از آن رودا پیدا شدیم متاسفانه فقط تونستی همین لباس شد با مدرکش پیدا کردیم از این لباس داخل زیباش مدارچی داره معلومه مال آقا رودا متاسفانه فقط تونستیم ازش این لباس رو پیدا کنیم یعنی چی؟ داخل خیابون گفتم شو قبلا به خاطر اختشاشاتی چون که شما چند نفر از نیروی مونه و دسته آقا رودا بین اونو اون روز واقعا مأموریت داشت بینیم و ما با بررسی و داخل خیابون فقط تونستیم از آقا رودا یه پیرهنی پیدا کنیم و این مدارچش هم با موبایلش هم داخل بمیم الان خیخینیه بله گفتم که فقط لباس رو تونستی پیدا کنیم هیچ نشونه از خوش هستن نیست خب وقتی ایجا هیچ نشونه وش پرانه چرید نیتی تا ایگونچه رولا اتفاقی سیش بسته خب لباس مال خشه و موبایل هم مال خشه یه مدرش هم داخل زیبش هست از اینو فهمیستیم که با ازش چه سرش داره این هم مدارش خشه خب دیروز چه آقا راشید اومد اگه نونا صوته و بی بدرچینه مالتنش بله اما داخل درگیری ها ما و نیرویلمون اوره چه اختشاشه همه نوع وسیله لازم میده زریدن از همه نوع وسیله لازم میده ولی خیلی لباسش شاید در بر اثر ضربه و شیلی چی بیتون رو بیده ما واقعا خودمون ناراحتیم چند روز پیگیرش هستیم ما خواه از این شهر رفتم داخل همون شهر آقا رودا رو بید واقعا بررسی شدیم ولی هیچ نشونه متاسفانه ازش پیدا نکردیم ممکن نیست چرا رای اتفاق ازش واسه بوده شاید اصلا یه دستیش بود ما امیدواریم همچین چیزی بوده ولی خب مدارش لازم واقعا نشون میده که اتفاق خاصی برای آقا رودا داره چه نشونه از خودش نیست فقط لباساش و این وسیلیاش هست خانم ما امیدواریم واقعا هیچ مشکلی پیش نمیره ولی مدارج نشون میده واقعا آقا رودا از بین ما رفته واقعا خون از این خبر بخورا یالا بیا داخل خانم بر سلام آقا خوبی؟ خوبی؟ بیا داخل نگاه میمون دوری همون دونان سلام نماره بفرمایید چی بود؟ بیا داخل میخواد در بشم چه زحمت سلام خوبی؟ خوبی؟ سلام خیگاه این نقارو درست آقا راشی پیرن خیلی شبه داشته نبردونه ما داخل خیابون بررسی ریشی چردیم داخل منطقه که حادثه پیدا کرده این مدارش گوشیش با این لباسش با مدارشش پیدا شد ولی هیچ خبری از آقا رودا خودش نبودیده چند نفری از نیروی هم حس نم واقعا چند روز یه خبر ازشون نیسته گفتم که این اختشاشگران موقعی که نیروی لیمان مورد حمله قرار دیدن جسدشونه برن زایک و مگوری کنن که دست ما باشون نراسته ولی آقا رودا لباسش فقط پیرا و بیرون خب ایشان چه هیچ جسدی بش نروری هیچ این نروری تو ایده قبال مطمئن نگون چه خب ما مطمئنیم از نیروی خب اگر نیروی ما هیچ صدمه دیدی واقعا بری گشت پادگان خب شاید زخمی و بیره بو ازای پناه برده بویه دگان الان ما که بارچومم داخل دادگستری گفتیم که پلاچش سوخت و لباساش آتش گرفته و اینا الان امروز لباس شورین که خینی و اینا واقعا بشیم ما دوست داریم و خدا هیچ حادثه سیاه و رودا پیش نمیمونه بود ولی متاسفانه گفتم که داخل خیابون شهرونده الان داخل خیابون گفتم که نیروی لیمان با اثر سوختگی و حمله شدید تفنگ و همه چی مورد ضربه قرار گرفتن برخیاش مردن برخیاش هم ناپدید بودن برخیاش هم الان پیدا سر شدن باید چی ده
اگر واقعا چیزی در مورولا دونین واقعا به ما بگون چی روز مو هم اسم گفتین امروز شاید اصلا این خیلی نخیر رو دابی شاید بخواست یه چنیزا داره بوی خیلی رو بگو ما هم امیدواریم خانم، ما امیدواریم آقا رودا هیچ اتفاق رسیش نیفتاد، ولی یه چند روزه هیچ خبری ازش نیسته و اصلا خبری ازش نروریم و داخل خیابون همون روز مأموریت داشتیم برنجشتی یه چی واضحه که آقا رودا واقعا اتفاق براش افتاد و جناب ما امیدواریم که آقا رودا برگرده پیش. آجا اتفاقی واسه من شما مأمور یادت من اتصال در فیلم چی پیداش کنید من راستی گفتی چیکار کنیم آقا رشید ما حالا جای مثلا دونین چه مثلا حادثه رخیده زاش اتفاق رخیده دینی تیم رو ما هر جایی که مورد مشکوک بی گشتیم خب بررسی همه زنه بجد نه فقط جایی که مورد مشکوک بی باید همه زنه بجد تمام اینجا چونه خانم خیلی از نیروهای ما از بین رفتن آقا رودا تنها نیسته خب در شهر هم گفتم داخل چلان داری نخم تنها بیام سیاه رودا 4-5 نفر اومد بی گفتم چه همچین اتفاق راه داره پلاش نشون مودا گویی پلاچشونه ولی پلاچ آتیش گرفته بیرن خب پلاچ آتیش خون دیرم درسته خود گفتم بعضی هاشم موقعی چشوی کنن مورد تیر قراری جرن ای میرن بعدنی بنز صده چون آتیشی زن یه چی واضحی اختشاش ولی هم این طور من که آن روزی نیاوردی فردا یه چیزی یا ریتونم اقالگان زنده ای کاش اینطور با آقا رودا زنده خب من همین نگم و زاش بخواین ایسین پله اینش کنین یه باید زنده بود یه خبر خوبی ببینیم نه چی بخواین فقط نمیپاشن روز خب بگوش در تو اتفاقی هست نه آقا رشیدی ما خب ما هم پیگیریم میگویه که ما در سه نوشته بودیم ما هم آقا رشید خوب صدیق حفظ کن ما هم پیجی رسیم با خدا دوست داریم الان هم نمیدونم چه خبر بدی شابرون امیدوارم که آقا رودا ساده برگرده پیش خب آجا نبیش همون بار اول چون من یه عکس یک ویدیو بردیم گفتیم زیر از اونی رو رایت چی شد الان من رفتیم گوشیش به اینا بردیم الان دفعه بعدی بیام برین خب خانم ما هم طبق زلسیلی که داریم پیجیری که داریم دستاوردی که داریم مثل این لباس و خبری که اول بار از آقا رودا شنفتیم پیشیره و یعنی من امیدوارم که آقا رودا رفیق بی همکار بی دوست دارم سالم برگرده شما همین سینه مثلا اول بار خبر بدش بودم چم اطلاعات زمچه نیست نو خب تر هم اول خبر بدیم من تر هم اول اطلاع بیشتر جمع کنیم ما دوست داریم ایشان در اطلاع قرار بدیم چون واقعا ما وظیفمونه خانواده مزروعین طبق قانون خبردار کنیم چه خبر داشته بودیم حالا تو نامه شرماده چیزی زبری صحبت شدم ولی خب خواهشی کنم درسته امام ناراض میشه قارولا هم ما هم این همسایه هم کل این مردم اصلا کل بینندی هست چه قارولا آدم خوبی بی که من چیشه بله ما خوب درسته این زراش اصلا از دوست داشت شما این عیسه و گلاوردین گسته کالاجی دید تا الان ما دو سه بار بریم داخل بیمارستان ما خودمون هم ناراحتیم براش همکارمون بود همکار ما دوست داشتیم چه هرچی اتفاقی بیفته ولی خب ما مأموریم مزرور وظیفمون این خبر به شما برسونیم و یعنی من دوست دارم همین الان آقا رودا پیشمون بود با هم برای مأموریتمون رو انجام بدیم ولی وقتی خبر خاصی ازش نروریم خبری ازش نیسته مجبوریم پیدا این دستاوردنی ما فقط لباس یه گوشی بیاریم متاسفانه این لباس یه گوشی هم خیلی بینی خیلی و درسته ما قبول داریم که گوشی قارولا لباس هم آوردیم ولی خب اگر ایتانی اطلاعات تمیزتر زم کنین اطلاع خود زم کنین بیان تعبیم بود که قارولا سالمی چیش نیسته توش اصلا از وقتی یه خبرش نفته کردن یه سره جدیده درسته خب آقا رشید جایی که آقا رودا اعتقالی داره رفته از این شهر خمون خیلی دیره تا ما بخوام شخصا این روز پیجی خب الان شماره و هیچ با خانواده‌اش و این ندارین که مثلا درس از بوی افاوری بهش داشته بود؟ نه ما ایست فامیلش خودشون هم پیجی رستن ولی خب بازم آقا رودا واقعا انگار ما خواهم بهشو گفتم اما روز چون من داخل چلان خیلی خودم خواهم زابیدیم پرسیدم که خانوادهش نشناسین خیلی کسی خانوادهش نشناسی اصلا آقا رودا هم خانوادهش نشده بخاطر چون من با زهرا ازدواج کرده داخل من شما زنگ زدم من خانوادهش گفتم که ما در اطلاعیم ولی خب اصلا نه خبری یا مدان نه خبری یا شجاری نیست درست ما آقا رشید مأموریت ما خمون مسئله شخصیمون هیچ ربطی به قانون و محلی کارمون نداره آقا رودای صحبت با ما نشید ما هم پیجیر خانواده‌اش رو ببینیم خانواده‌اش هم
گفتیمش و خبر داد مثلا شما خبر داد. من دی تنها چیزایی که ما مثلا پولانش نتیم داخل این خونه بی چیز خانه. نه دست من در نکنه. الان شما خونسردی خودتون حس کنید. حالا امیدوارم واقعا بازم همون خطیگو 1% امیدی حسه و زنده بیان آقا رولا. ما دوست داریم برای رازی وقتی بینیم مثلا به خاطر که روزای بارمنسینگ گرفته الان این مدرک چه بردن ما واقعا امیدوارم شروع زنده بودید بودم نخواهید اتفاقی سش بیفته ولی خب وقتی بار یه عکس بیارن میارن باز بیارن همون دقیقه ما بار چی بیارن یه چی واضح مشخصی بیارن مثلا ما مطمئن بودیم که رولا زنده یا برای دنبال چه چیزی بجردیم ما دلمون میخواد زنده باشه. ما خیلی رو میشد دلتون خوازنده بودیم مثل میخوام نه زنده زنده باشه بیاره هر اطلاعاتی که زن کردن مجبورن گفتم باز هم امیدی حس ما نگویم آقا رولا چون داشتیم پرونده مثل همچین پرونده داشتیم که مأمور ما رفته نیومده تا چند وقت برای چند وقت یا گروگان بی یا اسیر بی یا زخمی بی همینطور که خانم میگه اون داخل خیابون زای بسته بی اینطور بی ولی بازم طبق شواهدی که ما داریم نخوام ناراحت تو کنم آقا رولا واقعا مشکل خاصی سیش پیش میاد چون آقا رولا نه نیروی بی نه مأموری بی که با این راحتی از دست برد واقعا دونم رولا نه خیلی بهش گفتم حتی به آنها بهش اصرار شدم که می ایشان را ولی گفتم نه من بیسان نتونم به چشم نکنم نتونم و حالا ما خیلی ما ایشناسیم برای داخل روز بعد پرسیم چه قرار چی بی مثلا الان بیشترشون هم ضرر نمونه درست چه جنازه چیزی تحویل نجیری که مثلا این رسم و رسومات ما فرق کنه جنازه تحویل نجیری مثلا ما خواهم بس همین منطقه دونیم آقا باشه مثلا در معظم بابجی استوره دونم ولی الان به خاطر اینو بیشتر روستان نمونه مثلا در اطلاع نیستن به پرسی هم بگو آقا سالم سیتی کن چیز واقعا همه ناراحت شه ولی درست ما اصلا داخل همون پادگان آقا رولا بتیم مأمور واقعا پادگان ما بیم ولی متاسفانه همچین اتفاقی افتاد باید هم باور کنیم که اتفاق افتاد ولی بازم امیدواریم که آقا رولا سالم صحیح برگرده نه ما قبول داریم که اتفاق حتما رخ داره ولی خب خدا کنه چی بود که زنده جنازه به ما تحویل رفته نه بگوی خانواده شما سری ما داد بزنی بگوی کارش آبی مثلا آقا رسید زلیوی خانم میخواستم تو کنم ولی به شواهد آقا رولا واقعا طوری که معلومه شواهدش به آقا رولا از بین ما رفت واقعا فوت شده مفقود اثر رو بیرد اصلا هیچ شواهد داشت شما هم سکنی خانم دلدوری ما هم دوست داریم که آقا رولا برگرده هر وقت خبری بی خبر دیش ما سکنیم تایی چند روز چه خبری پیدا نمیده خانم دلدوری واقعا نگاه داره من هم گفتم اول بعدش هم گفتم چه روزی دام میشم اصلا این حال واقع هستش چه من بودم من داخل جنان تایی واقع هم شما هم گفتیم ما ابراهیم گفتم فقط بهش نگفت این خانم زهور اینطور افسرده بود سعی کنیم دلدوریش بیاره و ما الان خواهش کنم اگر چیز دیگه پیدا شدیم یا اصلا مدرش دیگه ببین دلدوریش برین احساس این نگید ما روز می لباسه که بریم دلیل رو بدیم چی گفتیم اشتاب بفهمونیم فقط فعلا لباسلش پیدا همینش خواستش بکشه در امروز اونم گفتیم هم یه سریعتی بزنیم همین لباسل بریم تو چیه مدرس چی بود پیدا بود چی واقعا خبری از آقا رولا فعلا نی فقط این لباساش پیدا بوده از خدا کنه ایشالا که آقا رولا خودش سالم بوسته دو برگرد ممنون دستم آرشن دیروزم خانم داره خواست تناب رو داخل شهر رفتن تا پایین دب خط اولو بله پاشم پیچه اونشه میگیده از ماشین بزن زرش حواس تو بوی الان فکر مثلا وضعیت خانم نیست الان آقا رشید ما هر دست آوردی چی پیدا کنیم یه نشونی شاید میش خب درست دستم زنه خواهش کنیم ولی سعی کنیم هر خبری شبی به شاب رسول و واقعا اینطور که آمار دست ما رسیده یه نامه ای به دست ما رسیده داخل منطقه که آقا رولا هم وجود داشت چند نفر از همکاران سرباز همراه آقا رولا این اسلامی جز شهیدن حسابی جز شهیدان شهیدن این منطقه اسم آقا رولا هم بین شهیدن بید اینا بازم ما طوری خبر چه مرسی رو میشایدیم ولی بازم هر خبری رو بیست تکنیم دنبالش بجردیم حالا خدا نچرده یا جسدش یا ایشالا اصلا خوش سالم
بهش یادونی پیش دست ما هم سعی کنیم با ما همکاری کنیم با فامیلی کسی شاید یا برگشته بود سمت منطقه خمون شاید جای دیگه با کسی اصلا خصومت شخصی داشته بود داخل خیابون اون نفر یه بلایستش برده بود شما هم هر خبری داشتین ما رو مورد اطلاع قرار بدید چشم حتما استفاده نکنید با ما نشید خانم زرانی خود ناراحت میشه امید یه چیز آقای تو بگی که هم لباس شبتون خوشحال بود چه خیلی بیشتر ندیدم ناراحت شاید چیزی نزا داشته بود خیلی او فرد به لباسش بود اونو تکنه آقای بود نونم رنگ کنید آمارش میگرد کاش این ست متاقیسش نیافتاده انشالله هیچ اتفاقی چیش نیفته گوشی چند تا زدم خاموش نشدم خاموش بید یا قارشیش ما این خانم اصلاح کنیم بیاییم باش تا باش صحبت کنیم و ما یواش رفت زحمت کنیم با داخل چرانته باشه خانم زهرا بیا حالا بشی تا خود میوه از سیب هم سویت سیب بکنم سبرده دست در نکنه قارشی ما با بریم که قرار خانم بخشید ما این خبری هر روز دیوریم سیشا ما دوست نداریم واقعا این خبری دستی شاب رسونیم نه خواهش ما ناراحت کنیم بس هم آقا رودا اگر مثلا همونطور که خود بگویم واقعا اتفاق خاصی براش پیشمونه بوده خیلی فهمیستیم ولی الان طوری چی معلومه فقط لباسش پیشمونه شما فقط دست باده ها بودین خدا کنی هیچ اتفاق خاصی سیش نیفتاره بود ما همیشه سوش دار کنیم که زنده باید به سالم رجعه هم دست در نکنه چون من رو مموعت دادیم من لطفا خواهش تو کنم هر کاری در توان تو و هر چیزی که در توان تو حسو میتونین انجام بدین سی رو انجام بدین و کم نکنید ما تمام سعی خودمون کنیم حداقل برای مأمور خمون سعی کنیم چون آقا رولا هم واقعا مأمور خیلی خوبه پادگان ما بود اگر مأمور بیارنش به چنان باشه زمان چه دامت ولی خب با خاطر یه مردم یه شهروندی اینی با چشم خودمون خدمت شده بوده هم تمام سرتون کنیم ما تمام سعی خودمون کنیم ولی خب متاسفانه این چند روز که ما واقعا بررسی کردیم از این شرق بیرون داخلی شهردهی بررسی کردیم منطقه‌ای که آقا رولا داخل او عملیات بی واقعا چند نفریش از بین رفتن و جسد همش هم پیدا کردیم فقط متاسفانه جسد آقا رولا و چندین سرباز ده همراه هم بیرن چند نفر پیدا نکردیم بازم 1% امید شاید این چند تا همشون رفته بود جای و یه جای و هیچ کنار برده بودن دیدید نبود چه حتما نه نیروی ما طبق قانونی که داریم هر زازی که بویه ترن ما رو مورد اطلاع قرار بده ولی چند روز واقعا هیچ خبری نه تلفنی نه خبری هیچی از آقا رولا و سربازش نمید خودی گوشش خاموش بیاد من یه اتفاقی باز که گوشیش رو خاموش رو گوشی یا ترسن اطلاع برد در هر صورت فعلا توی چند روز هیچ خبری ازش نیست و ما امیدواریم که واقعا طی چند روز آینده تمام سعی خونه کنیم پیدا شدیم شما هم به آقا رشید گفتم سعی کنید شاید کسی اصلا داخل همین روستای خودمون باهاش خصومت شخصی داشته بود داخل در جریان بلایستش رو برده با رولا همه ایره خصوص نداشت چون جای رولا چون همیشه طرف قانون بی و افرادی که این بیان همیشه باش داره چیزه مخصوصا آقا روزاش اون روز اما ایره خیلی خنده است و هیگو به خاطر رولا چیزه نداشته حالت باسی معارضه دو بیرون من همیشه چون آقا روزا همیشه شاید پای بلایه کاری انجام داره دوستش چون پشم آن خوبی نیسته نه خوش نه زینه درو رخشه قادر که من هم این ولی خب متاسفانه نه رضا نه فاطمه نه سالیزانه چند تایده هم که
بودن دستگیر شدن بیرون خواستن مواد نامی داخلی بهش گفتن چرا موادی فروش نبود از این کاره رولا هم خوش خیلی رنه دستگیر شد گفت حتی یه بارن رفتن زیر نشوی تیمان دستگیر شدی و رموزا بیهوش رو بسری رفتیم زاد اورتی یه نشتای خلافکار این منطقه و دستش در اطلاع اسم آقا راشید ولی خب من همینه گفت شاید کسی باش خصوصا شخصی داشته بود داخل درگیریت بلا ایستر آقا رو آورده شاید هم هیچ خبری شاید ازش نبودی شاید هم مثلا زنده بود رفته بود منطقه دیگه ما هم میگوییم یه درصد امیدی هست ولی این چون چه همش پوزلشو بسته بیرم با هیچی نرم هیچ نشونی بهشون ندارم چون کار چیه یا بترم بهشون چهره یا چیزی بگم چون کار مونه بویه ولی هم دستو در نکنه لطفاً تمام سرتون نکنید چگونه پیدا کنید باشه حتما مستقیم نکنی هرچی سریعتر خبر قابل دست بدن باشی علاقه راشی ما چند باید نخصه بمونیم کار داریم باید بخشی امروزی خانه بایستیم نه دست بدن نکنه الان هر خبر چیزی بشین تا میگم بیارم میگم ممنون دست بودن نکنه خانم ما باید حتما بریم داخل پادگان کار از امروز وظیفه ما بیل باصل بیاریم اشاب رسونیم و الان من خواهم از این شهر باید برن داخل اون شهریش آقا رونده انتقالی داره و بیبی مدیات داشتیم هم دست بدن نکنه خواهش کن اگر خبر چیزی اجرافتی حتما بیاسم حتما دست بدن خانم خداحافظ ببخشید سرکار دستم در نکنه امیدوارم هر چی سریعتر پیداش کنیم خیلی ممنون خانم زهرا بده ادا بیا خوبه شد نه خواستم برای همون خانچه بردارم خانم زدن خواجه اینجا چیزن هیچی میست مشکل حل نکنه درست واقعا هر دوشی جریه که نویسینا ولی خب باید امید داشته بود این داشته بود تا قابلا رفتیم برگردیم الان طبق اینی خیلی سیخ میدونم این سلمان این بار الان زیان ستوری الان مثلا طبق اینجا دانشو مثلا مرده حساب شده ولی خب هیچ مدرش چیزی نمونه چرا الان مردین یعنی فقط طبق آمارشو مثلا اگه مرده یعنی اصلا زنده بود یا پناه چیده ورده بود یا اصلا هر چیزی تو فش کنی نخوادی بجوری نرفتونی هرچی بر؟ دیشون تا بیرم مورو صبح من میخوام دیروز نترسون چی بیایم باید بخشید یه مشکلاتی تون پیش اومد بید نه خواهش کنم آقا به کار خون رسید من تا باید بخشی همش مزاحمتی بود نه خواهش حالا هر چیزی داری بگو تاسید بیارم هر چیزی لازم داشتی نه آراشی دست زن نکنه دیروزم با اون همین زهان رو به محمود صحبت چه من یه مقداری پیلاوه ولی خوبش گفتن یه کلیپی نبیه ولی یه خورده ایشو اوه من رفتم داخل مقاله یه خورده بسته سیرم ولی خیلی جان رو بیرم گفتم شاید زخمی و بیره بویا مزرو بیره بویه شاید اصلا چسید زیرش بویه حالا همطوری نیسته بنا برخواه هر چیزی خدا بخواهم بود درستی بود همین را بیرم میرم زمان من که اشکان میزن نه زمان من که زد شاید اصلا خیلی نمارد
داره بویه شاید ایشون مضافش داره بویه خیلی خانم زرمه چی دارید؟ سلام مریم خوبی؟ سلامتی بیا در بفرما خوبه؟ دارم یه مو صوفش دایی گیری یا رسید نخواست زحمت تو چشی خوش گیزه دست در نکنه زحمت چشی خوش بذار خیلی ممنون انگار تونجی تو هم بسه ها بس بیده برداشتی میشه که با کمش آقا راشی گفت چی اومد؟ مش گفت با میرنش کتونجی نکنی تونجی ستوی هم وزه چی؟ منو نیست نه تازه دایی ما سر تو اصلا تو ده انگار تونجی نستر تو بیم فشی هم بسه بار بس شدی سکنو آقا راشی بکراشی نیره بخواه میام نه اینو نیست چه بسه؟ نه با دمی تونجی بخواه دیوان شده نسیده مثلا چی ستوی هم بفرما ممنون خدا سلامت بنده بیم عشی خوبی؟ سلامت میشی میبرم بیم میاد بخیرم خیلی ممنون بمشی ممنون دوی تو خوبی؟ بهتره بازم ممنون دیروز واقعا خیلی کمک چکیش باشید نه خواهش کنم ده یوسف زنزه دیروز خواستم هم امضا سر بزنم زرا راضی هم اومد به هم میزاره خدا هیچیش نبود چه وقتی برگشت را این مدار سرده داشت ولی زیاد برای نیوی شده یه لحظه استش و جیز رو بس ماش بس کنه خواستم میام بالا که دفعه راضی بس ننتشم کنم ده امروز اومد ده برای ساقا رشیدم و دیروز باریش پیش داشتم تکتش بید راضی خوش امروز چی گفت فکر کنم بخاطر استرس و عصب خوردی به اینو بیشتر دیروز خیلی استش درد اومد منظور باشته آخر اتفاق زدیستش هست میاد بخیرم خیلی ممنون میبرم فقط شید ممنون زارا اصلا من دوشم چه خواستم من میرو بیشتر سی تو هم بیان خود باز صحبت کنم لاچه دیاتون رو لاتون رو بیه اصلا خط نای مموز بلا آقای برات یاتیت یا آقا راشد یاتیت نظور امضا بسی ولی وقتی خط نای اصلا خط نای مموز تایی بیونه ما هم با بیشتر نمونی خط نای تایی بیه یا هم برای خونه پدرت اجبر نه هشتر همون زامنه دو فقط به روز یامی رو چون چنین هم بینید هم فاطمه و دفعه ببینید زایی خودت تحقیق چی بود گم این رو راستون بهتره همه خاطر امنیت خونه بویی کسی فاطمه نمیگه سی چونه فاطمه بگه رو رایز کاریسی من انجام نرا و ایشا همه تونه نابش بجیرین و با عادی پارتی چی بود دست جشنه چی دو من رو باش صحبت شد و روز ما اون نگاه و هم هرونه تحتیدی چی ایگه باید پیبینی من چی میرن زن و نمون زیاد چی کنم موزی هر کم ده هم رفتن دست جشن شده دیروز هم روزامه همیزه من بیا خده خنده سازی هر کده ایگو چون چرا رایسی نگاه بیم و آزاد و بیرا ده خیلی نباید تو بیرم تو نیز زارا میاره من کارشون میبینی چی نمش میزن سر زخم ولی تو درفه حرفه شما با اصلا نه قصه بخونه ناراتو
الان وقتی خیگام وقتی ختنای اصلا یه موضوع چی فاطمه بخوای حرف بزنی یا چی داری سو فاطمه هم اجا الان چه ختنای بیا اینطوری با پلیس تریدش کنی نه فاطمه نه دوم زندون الان داخل زندون فاطمه برامش زندون آره درست دارم من با گفتم برو هم داشت جایش چند داخل شما زندون شو تمام چند وقت زحمت کنم بشه آرش خوبه روش که دیگه زن نیست بعد وقتی زن اذیتش کنی بس فون نوری سلام هم مثلا آرشی در نتونه و هم خیلی زنش چیزی و هم خیلی تلاش چی بشه باش سوال دارم میخوام مدت زیاد با فاطمه بیرون من خیلی به پلیس و مامورینه ترسی آرامش زیادی هم دارم الان چون زندونه یه وقت فکر که مدت زیاد میده زندونی هستی افراد زیادی داری 100% سی آزاد شدنش تلاش کنه و هم وقتی خطرنا بیومه رو ایتری با پلیس و مامور اینا تدیدش کنید تا بره خیلی به پلیس ترس داره پرونده زیادی هم داخل دادگاه داره درسته پرونده زیاره نمیم چون ببینیم اینجا هم گفت هم پروندهش داخل پاسگاه زیاره من رفت تا نیم اینجا یه بار دوم حتما دیست گزارشی دام من دست دارم خوش کنیم حالا منظور کلیم خویین زیاد ایره خطرنا موضوع نه من همیشه تونیدی بیشتر باید به خاطر داشت و خاطر هم باید رو دایه ده بیشتر سیه میگم بالا هم به خود ایره تنهای و هم احساس بهتری تونی حالا به خاطر ورانتی یا یه خورده مزار تی خب ممکن تا مقیزیت کناتی کلن ایره خطرنا نویسی بهتری مثلا شاید هم آقای افراتور هسته هم بعضی وقت آقا راشیدی یا هم دایی یا هم اون تقسیم میگم روی رازی یا بالاخره تنها نیستم ولی خب ایره نمیتر ترزیدم تا بخوام برای یه زایی نظامتی داد کنم نه اصلا زرا فش مکه چه نظامی برحال من هم درد خود بدون من نصف رفیق تیمونا نصف داری تیمونا ایتری بیایم پایین پیش خواهم با من بیشتر نوری چه خیلی بارت تا با اون نبویا هم چیز ایتری بیایم اطلاعات خواهم مثلا خوش خیلی ممنون تا من برم دست زمت رو شو برحال زرا احساس قریبی مکن ایتری بیایم پایینم پیش ما هم مثل رفیق تا مثل داری ایتری بیایم تا هر وقت دوست داشتی بیا بالا هم خوشحال میکنی چی بیا بالا حالا ایده تشمان سرت بزنم باش دست دارم باش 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 خدا سلام زارای باش راستی این هم نام ایرو یا زاروی هم دست دارم زیانه نوی ولی خوب به درد خیلی دست دارم من نامش تستنج ماشین نامش تستنج آقای فرانسو جانم این نخردی ممنون از سنده خوش درونم دوستانم بود